سایت تریدینگ ویو میبینید بورس، آمارها و همچنین نمودارها و قیمتهای مختلفی در صفحه اول لیست شده که شامل بیت کوین به دلار، طلا، نفت و یورو به دلار و ممکنه در سیستم شما این چارت ها و اطلاعات متفاوت باشه. چیزی که باید در نظر بگیرید اینه که ابزارهای سایت تریدینگ ویو و یا اپلیکیشنش بسیار زیاده و ما قرار نیست با همه این ابزارها کار کنیم. در جریان باشید که حتی من قرار نیست تک تک این ابزارها رو به شما آموزش بدم. خیلی از این ابزارها رو حتی خود من هم اصلا استفاده نمی کنم چون ارتباطی به ترید ما نداره. خیلی از این ابزارها مرتبط با دنیای فارکس و یا بورس جهانیه. ما فقط با بخشایی که با ما کار داره سر و کار داریم و تمامی آموزش این سایت هم مرتبط با بخشاییه که ما در طی تریدینگمون با اونها سر و کار داریم. ستون اول سمت چپ ایدیاز، مارکتس، اسکریپت، اسکرینر، استریمز، چارت و مور. ما با هیچ کدوم از این آپشن ها کار نخواهیم داشت. استفاده ما از این سایت صرفاً مختص به تحلیل های خودمون خواهد بود. این سایت قابلیت‌های ویژه زیادی داره. یکی از این قابلیت‌ها اینه که افراد میتونن تحلیل‌های خودشون رو در این سایت به اشتراک بذارن. شما میتونید تحلیل‌های دیگران رو در این سایت چک کنید و بررسی کنید، اما من اصلاً این کار رو توصیه نمی‌کنم و به شما هم آموزش نمیدم. چک کردن تحلیل دیگران به غیر از اینکه شما رو از لحاظ ذهنی منحرف کنه، چیز دیگه‌ای برای شما به ارمغان نخواهد آورد. در نهایت شما باید یاد بگیرید که خودتون تحلیل کنید و پای تحلیل‌های خودتون بایستید. حتی اگر تحلیل‌های شما منجر به ضرر بشه هیچ اشکالی نداره. در نهایت تجربه کسب کردید. وقتی که تحلیل‌های شما منجر به ضرر شد کافیه که بگردید و اشتباه خودتون رو پیدا کنید. در دوره ترید با آدم شما قراره که ماهیگیری رو یاد بگیرید. قرار نیست به شما ماهی داده بشه. هرچند که سیگنال‌های ارسالی من در کانال اختصاصی دانشجویان به صورت مادام العمر ارسال خواهد شد، اما شما سعی کنید روی پای خودتون باستید. به تحلیل‌های دیگران توجه نکنید. شما باید یک تحلیلگر بشید. شما باید تبدیل به شخصی بشید که در این گونه سایت‌ها تحلیل‌های خودش رو به اشتراک میذاره. هدف از دوره ترید با آدم تربیت کردن یک عده مصرف کننده نیست. هدف از دوره ترید با آدم تربیت کردن عده‌ای که به دیگران هم مشاوره میدن. هدف از دوره ترید با آدم تربیت تریدرهای حرفه‌ایه. من از شما انتظار دارم که رفتار حرفه‌ای ارائه بدید. چه در زمان ضرر، چه در زمان سود، شما باید رفتار حرفه‌ای ارائه بدید. برای ارائه دادن رفتار حرفه‌ای شما میتونید دوره تریدر قدرتمند رو از سایت oamuz.com تهیه کنید و یا در صورتی که تمایل به رشد شخصیتی دارید شما میتونید کتاب‌هایی که در سایت oamuz.com ارائه شده رو تهیه و گوش کنید. در حال حاضر 2 کتاب چه کسی پنیر مرا جابجا کرد و قورباغه‌ات را قورت بده توسط دوبلورهای برتر ایرانی به صورت اختصاصی برای سایت oamuz.com به صورت صوتی در اومده و در اختیار شما عزیزانه. برای استفاده از سایت tradingview.com شما نیاز به ایجاد یک حساب کاربری دارید. برای ایجاد حساب کاربری روی گزینه Start Free Trial کلیک کنید. در صفحه نمایش داده جلوی شما 4 گزینه رو میبینید. گزینه Basic، Pro، Pro Plus و Premium. این 4 گزینه برای شما امکانات ویژه‌ای رو فراهم میکنه. گزینه بیسیک رایگان هستش اما محدودیت هایی رو داره. گزینه پرو و پرو پلاس و همچنین پریمیوم ابزارها و امکانات ویژه تری رو در اختیار شما قرار میده. برای شروع شغل تریدینگ شما هیچ نیازی به خرید اکانت ویژه سایت تریدینگ ویو ندارید. در آینده در رابطه با تفاوت اکانت ویژه و اکانت معمولی برای شما توضیح خواهم داد، اما در این قسمت از این موضوع پرهیز میکنیم. برای شروع گزینه بیسیک رو انتخاب کرده و گزینه استارت ناو رو انتخاب میکنیم.
در صفحه‌ای که روبروی شما قرار داره شما میتونید با استفاده از گوگل، فیسبوک، یاهو، توییتر و یا همچنین اپل آیدی و لینکدین خودتون و یا هر گونه ایمیلی که دارید در این سایت ثبت نام کنید. بعد از انتخاب گزینه ایمیل به شما 3 آپشن داده میشه که باید هر 3 گزینه رو پر کنید. گزینه اول یوزرنیم شما. نام کاربری شما نمیتونه با هیچ نام کاربری که قبلا در سایت استفاده شده یکی باشه. پس اگر نام کاربری رو انتخاب کردید و با خطای Your username is already in use روبرو شدید، شما باید نام کاربری خودتون رو عوض کنید و یا به اون چیزی اضافه کنید. برای مثال من آدم مرادی رو انتخاب کردم و این نام در این سایت قبلا استفاده نشده. در گزینه دوم شما باید ایمیل خودتون رو وارد کنید و در گزینه سوم رمز عبور خودتون رو وارد کرده و سپس پایین گزینه پسورد شما 2 تا باکس خالی رو میبینید که باید این 2 باکس رو تیک بزنید. در صورتی که این 2 باکس رو تیک نزنید و با قوانین و مقررات سایت تریدینگ ویو موافقت نکنید، نمیتونید حساب کاربری در این سایت بسازید. و بعد از اون برای اثبات به سایت که شما یک ربات نیستید گزینه I'm not a robot رو تیک بزنید و پس از لحظاتی شما میتونید اکانت خودتون رو بسازید. برای رفتن به مرحله بعد و ساخت حساب کاربری روی گزینه Create Account کلیک کنید. در صفحه نمایش داده به شما باید اکانت خودتون رو وریفای یا تایید هویت کنید. برای این کار کافیه که به ایمیل خودتون برید و ایمیلی که سایت تریدینگ ویو برای شما فرستاده همونطور که در تصویر میبینید باز کنید و سپس روی گزینه Activate Account کلیک کنید. بعد از اینکه روی گزینه Activate Account کلیک کنید شما به صفحه اول سایت تریدینگ ویو هدایت میشید. به شما تبریک میگم. شما تونستید با موفقیت یک اکانت سایت تریدینگ ویو رو بسازید و فعالش کنید. در صفحه‌ای که مشاهده میکنید آپشن های بسیاری وجود داره که قطعاً شما رو گیج میکنه. ما در این صفحه تنظیمات اولیه رو به شما توضیح میدیم و شما با این تنظیمات مابقی مسیر رو پیش برید. لازم نیست که در رابطه با تک تک این آپشن ها در جلسه اول اطلاعاتی داشته باشید. ناگفته نماند همونطور که اشاره کردم خیلی از این امکانات و آپشن ها در تمام دوره و حتی در آینده هم به کار شما نمیاد. در سمت راست تصویر در واچ لیست همونطور که در تصویر برای شما نمایان شده یک سری ارز به صورت دیفالت و پیشفرض در اینجا لیست شده. در اولین مرحله تمامی این ارزها رو پاک کنید. شما با این واچ لیست خیلی زیاد کار خواهید داشت. اولین امکاناتی که میخوام به شما آموزش بدم واچ لیسته. از واچ لیست برای لیست کردن چارت ها و نمودارهایی که همیشه باید دم دستمون باشن و ما نیاز داریم که چکشون کنیم استفاده میکنیم. برای مثال اگر من میخوام قیمت بیت کوین رو هر روز ببینم بیت کوین رو به این واچ لیست اضافه میکنم. اگر میخوام اتریوم رو ببینم اتریوم رو هم اضافه میکنم. اینطوری لازم نیست که هر بار اون کوین و یا توکن رو سرچ کنم و دوباره به نمودارش سر بزنم. برای خودتون یک واچ لیست تهیه کنید و کوین هایی که باید نمودارشون رو چک کنید و جزو کوین های مورد علاقتون برای ترید هست رو در این واچ لیست داشته باشید. همچنین اولین توصیه من به شما اینه که هر سیگنالی من ارسال کردم چه شما در مرحله‌ای هستید که میتونید ترید کنید چه در مرحله‌ای هستید که نمیتونید ترید کنید به این واچ لیست اضافه کنید چون در آینده به کار شما میاد. سعی کنید با انجام این تمرینات کوچیک خودتون رو به این سایت عادت بدید. البته ناگفته نماند که اگر دسترسی به لپتاپ یا کامپیوتر ندارید میتونید از اپلیکیشن تریدینگ ویو استفاده کنید که تفاوت آنچنانی با اصل ماجرا نداره و اونجا هم باید همین کارها رو در واچ لیست انجام بدید. پس دوباره تکرار میکنم برای استفاده بهتر از واچ لیست هر چیزی که به صورت دیفالت و یا پیش‌فرض مشخص شده بود رو پاک میکنیم و سپس بعد از اون یک واچ لیست برای خودمون میسازیم. اما در تهیه این واچ لیست باید به یک نکته بسیار حیاتی توجه کنید. خب بریم به این بپردازیم که چطور میشه به این واچ لیست کوینی اد کرد. اما فکر میکنم که مسائل داره پیچیده میشه و ما نیاز به استراحت داریم. پس بریم قطعه موزیک گوش بدیم و برگردیم.
درودی دوباره به شما دانشپژوه گرامی. خانم و آقای محترم، خیلی خوشحالم که تا اینجای کار رو پیش اومدید. اگر احساس گیج شدن میکنید هیچ اشکالی نداره. این احساسیه که من هم در روزهای اول تجربه کردم. هیچ کس مادرزاد یک تریدر نیست. همه با تمرین و تکرار به این مهارت دست پیدا میکنن. ناگفته نماند که تریدینگ یک استعداد نیست، یک مهارته و تمام مهارت‌های دنیا کسب کردنی‌اند. پس شما میتونید این مهارت رو کسب کنید، فقط باید به اندازه کافی تمرین کنید. هیچ جای نگرانی نیست و اصلا نترسید. من اینجا هستم و شما هم هستید. با هم، در کنار هم و برای هم رشد خواهیم کرد. برای اد کردن هر گونه کوین مورد نظرتون به واچ لیست کافیه که علامت مثبت بالای واچ لیست رو کلیک کنید. برای انجام این کار ما حتما باید از نام اختصاری کوین ها استفاده کنیم. برای مثال اختصار بیت کوین BTC هستش. ما اینجا BTC رو تایپ میکنیم. خب وقتی که ما BTC رو اینجا تایپ میکنیم نمودارهای زیادی به ما نشون داده میشه. بیت کوین فیوچرز، بیت کوین مارکت کپ BTC، بیت کوین بلو اسکای دیجیتال AS، بیت کوین هلث LTD، بیت کوین گروپ SE، بیت کوین استودیوز و ما اینجا باید بدونیم که ما با چه جفت ارزی میخوایم این کار رو انجام بدیم. حالا در رابطه با جفت ارزها در یک فایل دیگری به صورت مفصل توضیح خواهم داد، اما حالا که اینجا هستیم به صورت مختصر برای شما توضیحاتی رو میدم. با توجه به اینکه ما در یک بازار جهانی در حال کار کردن هستیم، کوین‌های مختلف رو میشه به همدیگه چنج و یا ترید کرد و این ترید ها نمودارهای خاص خودش رو داره. تصور کنید که قیمت پراید در حال حاضر چه قیمتیه. فرض میگیریم که 100 میلیون تومنه. نمودار پراید به تومن 100 میلیون تومنه. نمودار پراید به دلار قیمتش متفاوته. نمودار پراید به دلار در حال حاضر تقریباً $4000. پس نمودار پراید به دلار قیمتش با نمودار پراید به تومن متفاوته. یعنی از لحاظ شکل و شمایل و خیلی از مسائل دیگه متفاوته و فرق میکنه. رمز ارزها هم از این قانون مستثنا نیستن. پس ما میتونیم قیمت بیت کوین رو به دلار یا قیمت بیت کوین رو به لیر، قیمت بیت کوین به یورو، قیمت بیت کوین به طلا، اونس و خیلی از چیزهای دیگر رو در این سایت چک کنیم. اما ما به عنوان یک تریدر فقط با گزینه دلار فعلا کار داریم. پس ما اینجا باید بیت کوین USDT رو به واچ لیست خودمون اضافه کنیم. همونطور که در قسمت‌های اولیه توضیح داده شد، USDT یا همون تتر رمز ارز فیات و قیمت ثابته که اصطلاحاً به اونها استیبل کوین گفته میشه. رمز ارز تتر رو دوباره توضیح میدم، هرچند که در قسمت اول هم توضیح دادم. رمز ارز تتر یا USDT همیشه قیمتش $1. یعنی بیت کوین به رمز ارز تتر در حال حاضر 15400 تتره، یعنی $15400. پس ما اینجا باید گزینه BTC USDT رو سرچ کنیم. با سرچ کردن کلمه BTC USDT ما با گزینه‌های زیادی مواجه میشیم. چرا این اتفاق میفته؟ چون هر صرافی برای خودش نمودار خاص خودش رو داره. هرچند که این صرافی ها تفاوت قیمت آنچنانی با همدیگه ندارن، اما ممکنه که بیت کوین در صرافی بایننس در این لحظه $15410 باشه، اما در صرافی دیگه $15450. برای مثال شما ممکنه پراید رو از نمایندگی بخرید 100 میلیون تومان و نمایندگی دیگری وجود داشته باشه که همون پراید رو به شما 100,500,000 تومان بده. این تفاوت قیمت ها به خاطر میزان عرضه و تقاضا توی اون صرافیه. بعضی وقتا توی صرافی بایننس تقاضا بسیار بالا میره، به خاطر همین هم قیمت یه مقدار خیلی کمی با صرافی های دیگه متفاوت میشه. اما در نهایت نمودارهای این صرافی ها متفاوته. چرا متفاوته؟ چون اگر من امروز صرافی خودم رو تشکیل بدم، نمودار بیت کوین در صرافی من از امروز شروع میشه، اما نمودار بیت کوین در صرافی بایننس از روزی شروع میشه که در صرافی بایننس لیست شده و این برمیگرده به ماه‌ها و یا سال‌ها قبل.
پس نمودارها با همدیگه فرق دارن. با توجه به اینکه پایه تدریس من بر اساس بایننس و صرافی بایننس و همچنین هم بایننس بزرگترین صرافی دنیاست، ما فقط کوین ها رو بر اساس صرافی بایننس فعلا در واچ لیستمون قرار میدیم. برای اینکه بفهمیم داریم بیت کوین رو بر اساس چه صرافی قرار میدیم، سمت راست همین گزینه سرچ یک سری لیست نوشته شده. همونطور که در تصویر میبینید بای بیت، بیتریکس و صرافی‌های دیگه در این لیست هست. اولین گزینه بایننسه. توجه داشته باشید که هر کوین رو خواستید به واچ لیستتون اضافه کنید حتما مرتبط با صرافی بایننس باشه. با کلیک روی این گزینه به واچ لیست ما اضافه میشه. خب حالا بیاید به واچ لیستمون کوین دیگه ای رو هم اضافه کنیم. برای مثال بیاید به واچ لیستمون کوین ترون رو اضافه کنیم. نام اختصاری ترون TRX. با کلیک روی علامت مثبت بالای تصویر گزینه اد سیمبل دوباره روی تصویر نمایان میشه. ما اختصار کوین ترون TRX رو در این قسمت وارد میکنیم و سپس بعد از اون کلمه USDT رو اضافه میکنیم. همونطور که میبینید ترون به USDT در صرافی های مختلفی وجود داره، اما همونطور که بهتون گفتم باید حتما از گزینه بایننس استفاده کنید. خب نمودار ترون هم به واچ لیست ما اضافه شد. با کلیک کردن روی گزینه ترون و یا بیت کوین یک صفحه جدید برای ما باز میشه. در این صفحه ما میتونیم نمودار خطی بیت کوین و یا ترون و یا هر کوین دیگه‌ای که در واچ لیست ما هست رو به صورت عمومی ببینیم، اما برای تحلیل ما نیاز داریم که ابزارهای خاصی داشته باشیم. برای اینکه بتونیم به چارت یا نمودار با امکانات بیشتری دسترسی داشته باشیم باید روی گزینه فول فیوچرد چارت کلیک کنیم. با کلیک روی این گزینه شما با این صفحه روبرو میشید. در این صفحه شما باید تنظیمات عمومی رو انجام بدید که چارت به صورت عادی برای شما نمایان بشه. در حالت عادی چارت به صورت خطی برای شما هستش. برای تغییر شکل چارت باید از آپشن تغییر چارت استفاده کنید. برای تغییر چارت بالا سمت چپ تصویر یک گزینه وجود داره. وقتی روی این گزینه کلیک میکنید حالتهای مختلف نمودار برای شما نمایان میشه. تمامی تحلیل ها و سیگنال های من بر اساس نمودار شمعیه. به خاطر همینم است که اینجا از گزینه کندلز استفاده میکنیم. به صورت مختصر و خیلی کوتاه در آینده در رابطه با نمودارهای مختلف برای شما توضیح میدیم. به محض انتخاب گزینه کندلز نمودار برای شما به این شکل در میاد. در حال حاضر شما در حال تماشای نمودار بیت کوین هستید. در رابطه با نمودارها و همچنین نمودارخوانی و چطور قیمت رو ببینیم، ابزارهای ساده قبلا چند کلیپ ارسال شده بود که این کلیپ ها به صورت مختصر برای شما توضیحاتی رو داده بود که کندل ها چه معنی دارن، کندل های 1 ساعته و روزانه چطور هست. ما در قسمت بعدی برای شما اطلاعات بیشتری رو شرح میدیم، اما الان به پایان قسمت اول رسیدیم. آموزش سایت تریدینگ ویو در چندین قسمت مختلف ارسال میشه و ما سعی میکنیم که هر چیزی که شما برای ترید کردن نیاز دارید رو با جزئیات برای شما توضیح بدیم. برای تمرین این قسمت سعی کنید که تک تک کوین هایی که من تا الان به شما معرفی کردم رو در واچ لیست اکانت تریدینگ ویو خودتون اد کنید و تمامی نمودارهای خودتون رو به نمودارهای شمعی تغییر بدید. خب به پایان قسمت اول معرفی سایت تریدینگ ویو رسیدیم. امیدوارم که تا اینجای کار احساس خستگی و ترس نکرده باشید. اگر هم یک همچین حسی دارید هیچ جای نگرانی نیست. با تمرین میتونید به هر آنچه که میخواید برسید. من هم همین حس رو داشتم و نمودارها برام ترسناک و وحشتناک بودن. فهم اونها سخت بود. اما با تمرین و یک مقدار مطالعه و نگاه کردن دوباره این کلیپ میتونید به راحتی بفهمید که نمودارها به چه معنایی هستند و چطور میشه از این بازار پول درآورد. به هر حال تریدینگ
یک شغله و برای یادگیری یک شغل شما باید زمان بذارید و تحقیق کنید. به شما توصیه میکنم که مقاله های سایت oamuz.com رو از دست ندید و تا میتونید اطلاعات عمومی خودتون رو در این زمینه بالا ببرید. تا اینجای کار خیلی خوب پیش رفتیم. امیدوارم که در قسمت‌های بعدی هم به همین خوبی در کنار هم باشیم. شما رو به خدای منان می‌سپارم.